با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. خیلی ممنونم از همه لطف و محبت هایی که به این برنامه دارید و ممنون از تشکر و قدردانی های شما بابت دعوت از استاد محسن هاشمی، پدر فیزیوتراپی ایران و مخصوصا زحماتی که ایشون کشیدن برای رشته فیزیوتراپی و ارتقاء استانداردهای سلامت در کشور عزیزمان ایران. امروز هم مفتخرم که استاد محسن هاشمی را در خدمتشون باشیم و استاد هاشمی خوش آمد میگم دوباره به برنامه و خیلی لطف کردید که وقت گرانبهاتون رو در اختیار ما گذاشتید. متشکرم از نوید. سلام مجدد به شما و بینندگان. متشکرم برای برنامه قبلی. امروز هم در خدمت شما هستم. اگر سوالی هست بفرمایید، من پاسخگو هستم. درود بر شما استاد هاشمی. شما خب تمام سنتون رو به این مسائل پرداختین و در رابطه با ارتقای سلامت و استانداردهای آموزشی مخصوصا در رشته فیزیوتراپی زحمات زیادی را کشیدید و همچنین کتاب خیلی خیلی خوبی را نوشتین که در رابطه با تکامل مغزی و همچنین فیزیکی و حرکتی بچه در واقع از روزهای اول داخل شکم شما شروع کردین. من هم همیشه به این مبحث برای بیمارام و در برنامه مختلف هم اشاره کردم که تکامل از روزهای اول در واقع جنین شروع میشه. من این بحث رو دوست دارم شما بشکافیم برای ما و بینندگان و بفرمایید در خدمتتون هستیم و واقعا کتاب خوبیه. من توصیه میکنم بازم همکاران حتما این کتاب استاد هاشمی رو بگیریم بخونید. دیگه من از لندن سفارش دارم میخونم، شما نخونید یکم کم لطفیه. بفرمایید استاد هاشمی. متشکرم بازم از شما همکار عزیز. یکی از موضوعهایی که همیشه در کتاب‌های حالا میگیم کتاب‌های علمی ما مشاهده کردیم موضوع تکامل بوده. موضوع تکامل اون چیزی که سالهای سال در کتاب‌های حتی تخصصی ما نوشته میشد، همون کنترل گردن در طول 8 هفته که عمل کراولینگ، نشستن و ایستادن و راه رفتن و در همین محدوده ما اطلاعات علمی داشتیم. روزی که من تصمیم گرفتم در مورد تکامل چیزهای بیشتری را پیدا کنم، دیدم که موضوع تکامل خیلی فراتر از همه اون چیزهایی است که تا به امروز در کتاب‌های مختلف در مورد تکامل اشاره شده. در واقع همینطوری که شما اشاره کردید، موضوع تکامل که موضوع اصلی که ما درش میخوایم به صورت اختصاصی بهش بپردازیم حرکت، در واقع شروع حرکات اختصاصی انسان در همون جنین شروع میشه. باز هم اولین حرکتی که در جنین ظاهر میشه و کار فانکشنال به خودش میگیره در روز 28م جنینی است که طول عمر جنین 28 روزه. اولین حرکت انقباض قلب شروع میشه و موضوع پامپینگ. به تدریج حالا من بخوام تمام مراحل رو هفته به هفته رشد جنین را در رحم بخوام اشاره کنم خیلی طولانی میشه، چون مجبورم بعد از تولد هم به چیزهای داره بکنید. استاد هاشمی من ببخشید یه نکته بگم، همونجوری که فرمودین خب این خیلی بحث طولانیه. من دیدم شما هفته به هفته رفتین جلو و تا 2-3 سالگی اینو ادامه دادین. اگه من همیشه یه چیزی به بیماران میگم، خوب مردم عزیزم بدونن، ببینید
همه ما دیدیم وقتی یک بچه به دنیا میاد روزهای اول همینجوری ساکت دراز کشیده، بعد شروع میکنه یه دست رو حرکت میده، بعد موهای مادر رو میگیره، بعد سینه مادر رو میگیره، یه پا رو میاره بالا، یه دست رو میاره بالا. در واقع با این کارها داره تمرین میکنه که بعداً بتونه بشینه. بعداً این مایچه ها اون حافظه حرکتی رو در خودشون ذخیره میکنن تا اون فانکشنال یا حرکت های مختلف و کامپلکس شکل میگیره. در این مورد و اینکه بعداً در زندگی ما این حرکات زمان کودکی را به نحوی اجرا میکنیم، در این مورد برای بینندگان بفرمایید، چرا که از اینجا میخوایم برسیم به اینکه چرا حرکت درمانی بر مبنای این نوروساینس که میتونه باعث و مرجع خیلی خوبی برای درمان باشه. این نکته اصلی که میخوام بشنوم از شما. شکرم برای این قسمت آخری که فرمودید که پایه و اساس کارهای علمی که ما میکنیم، حتی یک ارتوپد انجام میده، حتی یک جراح ستون فقرات انجام میده، حتی متخصصین زیبایی هم انجام میدن. پایه و اصول و زیربنای این کارهای تخصصی برمیگرده به تکامل. در واقع تکامل در هنر هست، در باله هست، در بازیگری هست، در جراحی، نتیجه جراحی هست، در فوتبال هست، برای مربیا هست. در واقع موضوع تکامل پایه و اساس علمی خیلی خیلی از رشته هاست و از همه مهمتر نقشش در سلامت جامعه است. اگر همونطوری که شما اشاره کردید، من موضوع تکامل را با اجازه بینندگان و با اجازه نوید عزیز این را تکامل را به عنوان یک سمفونی اشاره کردم. سمفونی هاشمی در تکامل انسان. The Symphony of Hashemi's in motor فیزیکی انسان. چرا؟ من اجازه بده فقط چند تا نکته اشاره کنم که چرا اون دیدگاهی یا نتیجه اون کارهای تحقیقی که من کردم در تکامل یک کمی متفاوته. ببینید حالا در رحم یه سری حرکات انجام میگیره که جای خودش داره. در لحظات درست، در لحظات بعد از تولد، اولین چیزی که یک نوزاد بهش احتیاج داره در درجه اول مکیدن سینه است برای شیر خوردن، دوم نفس کشیدن. این حرکات اولیه‌ای که انسان بهش نیاز داره، حرکت ساکین را که همون مکیدن باشه، این در بعد به تولد عضلاتش کامل نمیشه. اینها در رحم این تمرین مکیدن که من عکسشم اونجا گذاشتم در کتابم، تمرین مکیدن شروع میشه در جنین انجام میگیره. میخوام بگم این سیمفونی یا چقدر نظم داره. ما یک صدای سمفونی را میشنویم، مثل سمفونی 1812، مثل نمیدونم بتهوون شماره 5، مثل هر سمفونی که میخواد باشه. ولی برای یک آدم متخصص مثل نوید یا آدم متخصصی که با حرکات جزء رشته تخصصیشه، در واقع سمفونی را میخواد از روی نوت‌های چیده شده بهتر تشخیص میده که این سمفونی چقدر ارزش داره و چه شکلی اجرا میشه. بنابراین در تکامل ما نظم داریم. ببینید یکی از فانکشن های خیلی مهمی که در بعد از تولد یک بچه بهش نیاز داره، عمل سرفه کردنه، عمل کافینگ. سرفه کردن خودش نیاز به عضله داره. اگر
کودک بعد از چند ماه اول این عمل تکامل عضلات سرفه کردن را به دست نیاره، خیلی زود حتی با خوردن شیر داخل ریه میشه و بچه را میکشه. این یک امر طبیعی است. این را همه مادرها در هر نقطه از دنیا میدونن که بچه شیر به گلوش میپره یا هرچی. بنابراین یک عضله میخواد که این عمل سرفه کردن را در نوزاد به وجود بیاره. و شما میدونید که عمل سرفه این است که اگر کتف به روی قفسه سینه بچسبه عمل سرفه افکتیو میشه. اگر این عضله را نداشته باشه سرفه نان افکتیو میشه و خلط یا مایع در ریه باقی میمونه. این عمل در تکامل چند ماه اول ما در تکامل این را هم میبینیم که فکر میکنم تا به حال کسی به این نکات و خیلی از فانکشن های حیاتی همه در تکامل انسان گنجان داشته. یکی دیگه از رازها که اون را همه میدونیم، تکامل یک الگو داره. تکامل انسان راه رفته وقتی که از بعد به تولد تا راه رفتن و بعدش کمی دویدن، از پله چند پله بالا رفتن، این دارای نظم. همینجوری یک کودک از حالت 4 دست پا یا بغل گرفتن همینجوری رشد نمیکنه تا اسکیل، مهارت ایستادن را به دست بیاره. این یک الگو داره. در حیوانات هم موتور دیولپمنتال پترن مشاهده میشه که اون هم صحبتش سر جای خودش داره. استاد هاشمی، من تکامل را به صورت یک سمفونی میبینم که برای شناخت این سمفونی باید به چیدمان تک تک نوت‌های اون و اون ابزاری که این نوت‌ها را، حالا میخواد ویولون باشه، میخواد تبل باشه، میخواد آلت موسیقی فلوت باشه و اینها با هم ترکیب بشن میشه و میشه اون حالت علم تکامل. حتی در حالا من فقط یه اشاره کوتاه، من مربیگری فوتبال دانش تکامل را ضروری میدونم برای یک مربی فوتبال. خب استاد هاشمی، باز میخوام میان کلمه برگردیم به بدن انسان و درمانهای فیزیوتراپی و رابطه اون با تکامل. ببینید، من برای اینکه بینندگان این داستان سمفونی رو متوجه بشن یه مثال بزنم. ما هزاران تمرین داریم. بر فرض یکی شونه درد داره، من میخوام اینو ریهب بکنم در دوران رکاوری، یک روز از کش استفاده میکنم، یه روز از دنبل استفاده میکنم، یه روز با دست این فشار بهش وارد میکنم، یه روز گلایدینگ انجام میدم، یک روز سر شونه رو میکشم. اینها در واقع اون سازها و ترکیبای مختلفی هستند که استاد هاشمی در اون سمفونیش بهش اشاره کرد و برمیگرده به اون مهارت‌ها و اسکیل‌های یک فیزیوتراپیست که کدومی که از اینا رو با هم ترکیب بکنه که اون موسیقی که شما میشنوین لذت بخش باشه، اون نتیجه درمان موفقیت آمیز باشه. حالا این تکامل رو شما به بینندگان بدین که ما در فیزیوتراپی چجوری از استفاده میکنیم برای درمان. خیلی ساده است. شما یک حرکت را میتونید الیویشن شونه میدین، یک حرکت را مثلا زانو را روی شکم آوردن. من پیشنهادم به همکارای این است که یک نگاه PNF که همون موتور دیولپمنتال پترن باشه، این حرکت را در الگوی تکاملی ما بدیم. الگوی تکاملی همون الگوی فانکشنال روزمره است. یک قاشق را به دهان خوردن یک قسمتی از موتور دیولپمنتال پترن. من اگر همجوری که اشاره کردید این کش را به جای این که بگم مستقیم ببر بالا، من و در 3 الگو میذارم
که همون حرکت منتها یک الگوی تکاملی میبرم، چرخش به خارج، ابداکشن و فلکشن. حالا عکس این را میگم اداکشن، میدیال روتیشن و اکستنشن. این کش یه حرکت، همون حرکتی است که اینطوری میکنه، ولی من همین را میبرم به الگوی فرقش چقدره، فرقش اینقدره، ولی از نظر اثرگذاری شما میدونی من یه حرکت تو دایمنشنال را خیلی ساده بدون گرفتن وقت منتها با مصرف انرژی کمتر و تاثیرگذاری بیشتر میبرم به الگوی تکاملی. من برای یک شکستگی کالس، خب همه ما کالس را میشناسیم، شکستگی را میشناسیم، حرکاتش هم میشناسیم. من همین حرکات کالس فرکچر را میبرم روی حرکات موتور دیولوپمنتال. یعنی به جای اینکه به این شکل بگم ورزش کن، میگم به این شکل ورزش کن. فرقش چقدره؟ نوک سوزن، ولی اثرگذاریش خیلی بیشتر. به جای اینکه آرنجم در فلکشن باشه میگم آرنجت هم صاف کن، این میشه تکاملی. میگم انگشت شستت هم حالت ابداکشن نگه دار. چقدر فرقشه؟ نوک سوزن میشه حرکات تکاملی. میگم به جای اینکه دست اینجوری باشه، پرونیشن باشه، ببرش در سوپرنیشن، میشه حرکات تکاملی. به جای اینکه دست کنار تنه باشه میگم ببرش دست بذار دور از تنه، میشه ابداکشن، میشه حرکات تکاملی. تمام اینها من نمیخوام بگم، شما باید نوید جان به بینندگان بیشتر تاکید کنی که موتور دیولوپمنتال پترن، حرکات سه بعدی، حرکاتی که جزء حرکاتی یعنی پترن حرکاتی ما هم به حساب هم انرژی کمتری مریض مصرف میکنه و بعد کار علمیه، کار همون کاره. بنابراین من به جای این کالس فرکچر را تمام، حالا من فقط یه مثال کوتاه زدم، من کالس فرکچر را با PNF درمان میکنم. اول میرم به سراغ کتف، بعد میام شونه، بعد میام آرنج. و چطوری این کار را میکنم؟ فقط در پوزیشنی که قرار میدم. این من بهبودی کالس فرکچر را در شولدر گردر هم میبینم. اینا به این بحثایی که من میکنم برای نوید جان برای خیلی ها سوال برانگیزه، ولی شما بهتر میدونید که درمان زانو را، یه زانو درد را میبرم حتی الامکان در الگوی تکاملی. فرق بین انجام تکاملی و غیر تکاملی فقط یه پوزیشنه، یک نوک سوزنه. منتها باید نتایجش خیلی بیشتر، یعنی هر آدمی که در هر کمی از تکامل، کمی از موتور دیولوپمنتال اطلاع داشته باشه میدونه که چقدر حتی یه توتال نی چقدر مشکله برای من شما تا یک توتال نی را راه اندازی کنیم وقتی که به هر حال به صورت میانگین همین حرکات میشه به صورت ساده با یک نگاه موتور دیولوپمنتال پترن نتیجه بهتری. من این توضیح رو بدم برای بینندگان استاد هاشمی که منظور استاد هاشمی، ببینید دوستان، در واقع ما وقتی به الگوی بیماری نگاه میکنیم، خب این پترنا از بین میره و اون فانکشن یا اون حرکت های ترکیبی مختل میشن بر مبنای آن نحوه دیولوپمنت و تکامل زمان بچگی که در مایچه ها سیو شده و این حافظه مایچه اینو رو شناسایی میکنه. ما اینو میاریم در واقع دوباره بهش یاد میدیم و برمیگرده به بخش نوروساینس، رفلکسا، کوردینیشن که خیلی پیچیده است. استاد هاشمی، به همین لحاظ هست که بینندگان بایستی به این هدف من اینه که با این بحث امروز
چون ببینید در غرب همه میدونن که حرکت و تمرین یک درمانه. در کشور ما مردم فقط درمان و دارو و قرص و جراحی میدونن، در صورتی که من یکی 25 سال با تمرین درمان میکنم. در واقع ریشه این حرفایی که در این تمام این برنامه زدم برمیگرده به همین نکته که استاد هاشمی گفتن. خود شما اینو یکم توضیح بدین که تا وقتی من تمام نشده مشکلی پیش نیاد برای بینندگان. ببینید یک جراحی که ستون فقرات را عمل میکنه، ساعتها فیکساتور میذاره، آخرش وقتی این عمل موفقیت آمیزه که حرکاتی که از دست داده یا حرکاتی که به هر علتی، حالا میتونه کنجنیتال باشه، میتونه اسکولیوز باشه، میتونه افتادن از درخت باشه، این حرکات است که اون فرد را به زندگی برمیگردونه. در واقع زندگی انسان یعنی حرکت و ما در واقع باید شناخت مختلف از این حرکات روزمره که داریم هیچی، ولی پایه و اساس علمیش برمیگرده به الگوی تکاملی. به هر حال انسان با تکامل زندگی کرده، با تکامل رشد پیدا کرده، با تکامل تونسته اولین پله های یک منزل را بالا بره. گفت هم ببین موضوع تکامل، موضوع رشد تکاملی واقعا یه موضوعی نیست که من به صورت پراکنده به چند نکته، حالا به ساکین اشاره کردم، به سرفه اشاره کردم، به ایستادن اشاره کردم، به کالج فرکچر اشاره کردم. همه اینها واقعا در تمام رشته های پزشکی این موضوع حرکت، موضوع زندگی بهتر، موضوع خوش‌اندامی، موضوع فیتنس، همه اینها مهم هستن، تاثیرگذاره. من یه نکته در بعدن یادم اومد، یک پیشنهاد برای تمام مردم در تمام دنیا دارم. حالا در یک کشوری این نیاز خیلی بیشتره، در یک به صورت طبیعی به نسبت در جایگاهی که قرار گرفتن جبران میشه. گرفتن آفتاب به جای خوردن ویتامین د. آفتاب یک ضرورت. آفتاب در واقع اگر 150 تا آجر را رو هم بچینی، اگر ملات خوبی داشته باشه، یعنی ویتامین د و جذب کلسیم در این پایان برنامه دل ما را ناراحت نکنه. ما یاد کرمانشاه و خراسان و بجنورد و شیروان افتادم. برای آفتاب باید بیایم اونجا، اینجا که آفتابی نیست. به هر حال برنامه ما تموم شده. من عذر میخوام حرفتون رو قطع میکنم. مطالب خیلی زیادی هست. امیدوارم در برنامه‌های آتی هم در خدمتتون باشیم تا این مطالب را بیشتر بشکافیم. فقط نکته‌ای که من باز جمع‌بندی بکنم اینه که دوستان، تمرین‌های فیزیوتراپی درمان هستن به خاطر این نکات مهمی که استاد هاشمی فرمودن که برمیگرده به مسائل پترن هایی که در مغز درست میشه با انجام اون تمرین ها، که برمیگرده به تکامل، و تکامل هم ریشه در واقع تمام سیستم بدن هست. استاد هاشمی در یک جمله اگه نکته‌ای داریم برای بینندگان بگیم، ما برنامه رو ببندیم. متشکرم. امیدوارم که در همین مختصر تونسته باشم چند نکته، حتی یک نکته برای یک نفر از عزیزان بیننده مفید باشه. به قول شما انگلیسی ها میگید it serves the purpose. Exactly. قربون شما سرجوان. امیدوارم که یه روز بریم کرمانشاه با هم یه دنده کبابی بخوریم و آفتاب خوبی بگیریم. استاد هاشمی، این برنامه را میلیون ها نفر آدم میبینن. خوشبختانه تاثیرات خیلی زیادی خواهد داشت. نکاتی که شما گفتین خیلی حائز اهمیت هستن. در اینجا به اتفاق ماموسا دکتر محسن هاشمی با شما بینندگان خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.